احسان چشم باز کرد و دید بالای یک برج ایستاده، بدون اینکه بدونه چطور اونجا رفته. موجودات خاکستری از آسمون پایین اومدن و بهش گفتن تو دیگه انسان نیستی. انگشتر توی تاریکی درخشید و احسان حس کرد که یه چیز نامرئی توی وجودش تغذیه میشه. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. زندگی همیشه یه روال مشخص نداره. گاهی همه چیز عادیه ولی بعدش یه اتفاق میفته که مسیرت عوض میشه، جوری که حتی نمیتونی به زندگی قبلیت فکر کنی. برای من اون روز که مامانم دستمو گرفت و برد پیش یه دعانویس، دقیقاً همون نقطه. اون موقع نمیدونستم که این اتفاق چطوری قراره همه چیزو تغییر بده، ولی حالا بعد از 20 سال خوب میفهمم که همون روز دیگه آدم سابق نشدم. گذشته‌ای که همیشه عجیب بود. من احسانم و 40 سالمه. از همون اول زندگی فرق داشتم. یه چیزی توی وجودم بود، از همون بچگی با هم بود. شایدم از زمانی که بزرگتر شدم و بیشتر تونستم بفهمم دنیا چجور کار میکنه. اما چیزی که واضحه اینه که من هیچ وقت مثل بقیه نبودم. از وقتی که یادمه اتفاقای عجیب دور و برم میافتاد. یه بار یادمه وقتی 10 سالم بود وسط تابستون توی خونه یه سرمایی حس کردم، انگار که زمستون شد. مامانم هیچی حس نکرده بود، اما من اونقدر یخ زده بودم که دندونام به هم میخورد. یه بار دیگه وسط یه مهمونی برق رفت، همه جا تاریک شد، اما من میتونستم ببینم. انگار یه نوری یه جای نامرئی اطرافم میتابید. ولی وقتی به کسی گفتم فقط خندیدن و گفتن خیالاتی شدی پسر. اوایل فکر میکردم که همه اینا یه مش توهمه. کم کم متوجه شدم که مامانم این چیزا رو حس کرده. نگاهایی که گاهی بهم میگفت انگار یه چیزی توی من میبینه که خودم نمیبینم، اما هیچ وقت چیزی بهم نگفت تا آن روز که تصمیم گرفت مادرم مسیر رو عوض کنه. صبح یه روز تابستونی یادم هوا گرم و شرجی بود، اونقدری که حتی نفس کشیدن سخت بود. توی حیاط خونمون توی غرب تهران نشسته بودم، روی اون صندلی چوبی قدیمی که بابام همیشه روش میشست. مامانم اومد توی حیاط، دستاشو توی هم فشار میداد. یه جورایی معلوم بود که یه چیزی توی ذهنشه، یه چیزی که بخواد بگه ولی دو دله. بعد از چند ثانیه بالاخره بهم نگاه کرد و گفت احسان امروز باید با هم بیای یه جا. گفتم کجا؟ مامانم گفت نگران نباش، فقط یه جاییه که شاید کمکت کنه. گفتم کمکم کنه؟ برای چی؟ اون موقع اصلا نمیدونستم چرا باید کمک بخوام. توی ذهنم زندگیم نرمال نبود. یه آدم 20 ساله که توی یه کار سخت ولی معمولی مشغول بود. من راننده ماشینای شخم‌زنی بزرگ کشاورزی بودم. آره دقیقاً اون ماشینای عظیمی که زمینای کشاورزی رو شخم میزنن و برای کشت آماده میکنن. یه شغل ساده بدون هیچ پیچیدگی خاصی. اما مامانم حرف نمیزد، فقط پافشاری میکرد که باید باهاش برم. بلند شدم و یه دست لباس پوشیدم و راه افتادیم خونه اون دعانویس. سوار تاکسی شدیم و مامانم یه آدرس به راننده داد. از محلمون دور شدیم و رفتیم سمت یکی از محله‌های قدیمی تهران. کوچه‌هایی که خونه‌هاش آجری بودن، دراشون چوبی و بلند. یه جایی رو توقف کردیم. هیچ تابلویی نداشت ولی از بیرون کاملا مشخص بود که یه جای معمولی نیست. دم درش کلی آدم ایستاده بودن، زنایی که با چادرای رنگی، مردایی که قیافشون نگران بود و یک پسر بچه که دست مادرشو محکم گرفته بود و گریه میکرد. انگار که اینجا آخرین جایی بود که میتونستن برای حل مشکلشون بهش پناه ببرن. مامانم با اطمینان رفت جلو بدون اینکه بپرسه یا شک کنه. انگار میدونست که باید اینجا باشه. اما من حس بدی داشتم، انگار که میدونستم قراره یه چیز مهم اتفاق بیفته. رفتیم داخل، یه راهروی باریک که تهش یه اتاق نیمه تاریک بود. بوی دود عود توی هوا پیچیده بود. اونجا یک دعانویس نشسته بود، یه مرد قد بلند با ریش‌های سفید و لباس مشکی. توی چشماش یه چیزی بود که نمیدونم چجوری بگم، یه جوری عجیب، انگار چیزی رو میدید که بقیه نمیبینن. یه نگاه عمیق بهم انداخت و بعد انگار که از قبل تصمیمشو گرفته باشه گفت
پسرت باید بیرون بمونه. من فقط با مادرت صحبت میکنم. جا خوردم. چرا من نباید بشنوم؟ مامانم با یه نگاه آروم ولی محکم گفت احسان برو بیرون عزیزم، الان میام. اون لحظه دلم به شور افتاد. نیم ساعت پشت در منتظر بودم. هر ثانیه هزار فکر توی سرم رد میشد. چی بود که نمیخواستن بدونم؟ مگه من چی دارم؟ وقتی مامانم بالاخره اومد بیرون، صورتش یه جور خاصی شده بود. ناراحت، نه خوشحال، یه چیزی بین ترس و تفکر. مامانم گفتم چی گفت؟ اون آروم ولی قاطع گفت اینجا نمیشه حرف زد، بریم خونه. این که نمیخواست همونجا چیزی بگه یعنی موضوع خیلی مهم بوده، شایدم خطرناک، شایدم یه چیزی که حتی خودشم نمیتونست راحت باور کنه. توی تاکسی کل راه ساکت بود، حتی یه کلمه هم حرف نزد. منم چیزی نپرسیدم. یه حسی بهم میگفت حقیقتی رو قراره بشنوم که زندگیم قراره تغییر کنه. ولی وقتی رسیدم خونه در رو بستم. مامانم نشست روی مبل، دستاشو توی هم قفل کرد و بعد از چند ثانیه گفت که تو یه نیروی ماورایی داری. یه لحظه انگار تعجب کردم، نمیدونستم چی بگم. گفتم ماورایی یعنی چی مامان؟ به مامانم نگاه کردم و گفتم مامان اینا چرت و پرته، چه نیرویی؟ اما مامانم جدی بود، خیلی جدی. مامانم بهم گفت اون دعانویس گفت که تو یه قدرت توی وجودت داری، ولی برای فعال شدنش نیاز به یه جسم خاصی داری، یه چیزی که اون نیرو رو بهت بده. ساکت شدم. یه جسم خاص چیه دیگه؟ اون موقع به نظرم یه مشت حرفای خرافاتی بود، یه مشت داستانی که هیچ ربطی به واقعیت نداشت. اما 20 سال بعد وقتی اون انگشتر رو پیدا کردم تازه فهمیدم که اون مرد راست میگفت و من اون آدم سابق نبودم. بعد از اون حرفای مامانم یه مدت ذهنم درگیر بود، ولی زندگیمو ادامه دادم. روزا پشت فرمون ماشین شخم زنی عظیم میشستم و ساعتها توی زمینای کشاورزی کار میکردم. خسته میشدم. شبم برمیگشتم خونه و غذا میخوردم و میخوابیدم، انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده. اما ته دلم نمیدونم یه حس عجیبی داشتم. سالها گذشت و من دیگه بهش فکر نمی کردم تا اون شب که یه تماس ساده همه چیزو شروع کرد. اون روز هوا خیلی داغ و سنگین بود. از صبح تا از روی زمین کشاورزی بودم. فرمون اون ماشین شخم زنی قولپیکر رو گرفته بودم و زمین خشک و سخت و شخم می زدم. گرد و خاک توی هوا پخش شده بود و خورشید داشت صورتمو می سوزون. هوا داشت غروب می کرد و ساعت 7 شب بود. ماشین رو خاموش کردم. پیاده شدم و یه نفس عمیق کشیدم. لباسام از عرق خیس شده بود. یه بطری آب از توی کابین برداشتم و زدم توی سر و صورتم. همون موقع گوشیم زنگ خورد. صفحه رو که نگاه کردم دیدم ساسان، یکی از رفیقای قدیمیمه. الو ساسان، گفت ای احسان کجای مرد؟ امشب میای کوهنوردی؟ یه لحظه دودل شدم. خیلی خسته بودم ولی از طرفی هم دلم هوایی بیرون کرده بود. گفتم چند نفریم؟ گفت 4 نفریم، من، محسن، رضا، بهزاد. بیکاری که بیا، هوای کوه امشب خیلی خفن شده. یه لحظه مکث کردم و گفتم باشه ولی باید ماشینمو بذارم گاراژ. ساسان خندید و گفت بابا بیا دیگه، میای تهران منم با ماشین خودم دنبالت میام. قبول کردم و تلفن رو قطع کردم. ماشین رو بردم گاراژ و یه تاکسی گرفتم و برگشتم تهران. وقتی رسیدم خونه سری کوله پشتی کوهنوردیمو برداشتم. یه چراغ قوه، کمی خوراکی و یه بطری آب و یه چاقوی جیبی گذاشتم توش. بعدم رفتم بیرون. ساسان و بچه‌ها با یه پژو 405 مشکی منتظرم بودن. سوار شدم و راه افتادیم به سمت کوه توچال. تو راه بچه‌ها سر حال بودن. محسن و بهزادم مسخره بازی در می آوردن. ساسانم رانندگی می کرد و رضام یه آهنگ گذاشته بود که با ریتم آروم توی فضای نیمه تاریک خیابونای تهران می پیچیدیم. کم کم از شهر فاصله گرفتیم. هوا خنک‌تر شد و جاده باریک‌تر. بعد از یه ساعت رسیدیم به یه نقطه که باید ماشین رو پارک می کردیم و بقیه راهو پیاده می رفتیم. احساس عجیبی داشتم توی کوهستان. همین که از ماشین پیاده شدیم یه حس غیرعادی توی وجودم پیچید. هوا خیلی سرد بود، آخه اونجا کوهستانی بود. بعد به بچه‌ها گفتم بچه‌ها شما سردتونه؟
محسن که داشت کلاهشو محکمتر میکشید روی گوشش گفت یخ زدم احسان، چته؟ تو چرا کاپشنتو در آوردی؟ راست میگفت. من ناخودآگاه کاپشنمو در آوردم چون یه گرمای عجیبی رو حس میکردم. انگار که یه بخار نامری داشت از زمین به بدنم میتابید. نگاهی به دور انداختم. تاریک بود. فقط نور ما روی زمین میتابید. ساسانم دستش یه چراغ قوه گرفت، ولی برام عجیب بود. تا حالا همچین حسی نداشتم. چیزی که نمیفهمیدم این بود که چرا اینقدر اینجا حس راحتی دارم ولی بقیه دارن از سرما میلرزن. کم کم از مسیر اصلی بالا رفتیم و هوا سرد و ساکت سر شد. بعد از 1-2 ساعت پیاده روی یه جای صاف پیدا کردیم و چادر زدیم. آتیش رو روشن کردیم و نشستیم دورش. یکم چای درست کردیم و غذا خوردیم. ساسان گفت به نظرتون کوه یه انرژی خاصی نداره؟ بعضی وقتا آدم حس میکنه داره نگاهش میکنه یکی. محسن خندید و گفت ببین تو رو خدا، 2 کوهنوردی اومدی، شاعر شدی؟ همه خندیدن ولی من یه چیزی ته دلم بود. شاید ساسان همین جوری این حرفو نزده بود، شایدم حقیقت داشت. اون شب اولین شبی بود که یه حس واقعی و غیر عادی داشتم، ولی هنوز نمیدونستم که این واقعیه یا نه. اون شب خوابیدیم توی چادر با بچه‌ها. صبحم بیدار شدیم، یه صبحونه خوردیم و برگشتیم تهران. اون حس عجیبم فقط توی کوه باهام بود. فردا بیکار بودم. داشتم فکر میکردم که چیکار کنم که یه لحظه به ذهنم رسید دوباره امشب بریم به اون کوه. گوشیمو برداشتم و به ساسان زنگ زدم. الو ساسان، امشب میای دوباره بریم کوه؟ گفت نه بابا، من امشب کار دارم، بقیه هم نیستن. بهش گفتم خب پس یه روز دیگه بریم. گفت آره بعدن هماهنگ میکنم باهات. قطع کردم. چند دقیقه همونجا نشسته بودم و فکر میکردم که خودم تنها برم یا نه. بدون معطلی رفتم گاراژ. ماشین بنز قدیمی بابامو برداشتم و راه افتادم. یه ماشین کلاسیک قوی ولی نه مناسب کوه. با این حال نمیدونستم که این سفر چیزی نیست که بشه عقب انداخت. هوا رو به تاریکی میرفت. جاده خلوت بود. صدای موتور بنز توی سکوت کوه میپیچید. بعد از مدتی دیگه جاده برای ماشین مناسب نبود. بنزو کنار گذاشتم و پیاده راه افتادم. کم کم بالا رفتم، همون مسیری که دیشب با بچه‌ها اومده بودیم، اما این بار همه چیز متفاوت به نظر می رسید. وقتی رسیدم به یه نقطه بالاتر، یه جای غار مانند دیدم که به نظرم خوبه. چادر رو باز کردم و یه آتیش کوچیک درست کردم و به آسمون نگاه کردم. اون موقع نمیدونستم که چند دقیقه بعد همه چیز تغییر میکنه. همینطور که توی گوشی بودم و داشتم آنتن رو چک میکردم، یه دفعه یه نور سبز از بالای سرم تابید. چیزی که دیدم یه چیز معمولی نبود. یه جسمی شبیه یک بشقاب توی آسمون معلق بود. چشامو ریز کردم، باورم نمیشد. یه چیزی بالای سرم شناور بود و تکون نمیخورد. توی همون لحظه نمیدونستم که این فقط مشاهده ساده نیست، بلکه ورود به دنیای جدید بود. همونجا خشکم زد. گوشی هنوز توی دستم بود ولی دیگه نمیتونستم تکون بخورم. بالای سرم یه چیزی معلق بود، یه بشقاب فلزی بزرگ که دور تا دورش یه نور سبز عجیب بود. تو فیلمای علمی تخیلی زیاد دیده بودم همچین چیزی، ولی هیچ وقت فکر نمی کردم که یه روز خودم واقعا یکیشو ببینم. نمیدونستم چقدر گذشت، نیم ساعت، 1 ساعت. اون جسم همینطور بی حرکت توی آسمون بود، اما یه حسی بهم میگفت که اونا منو میبینن. یه لحظه ترسیدم که نکنه یه موج مغناطیسی یا یک اشعه بفرستن سمتم، اما هیچ اتفاقی نیفتاد. بعدم ناگهان با سرعتی غیر قابل تصور ناپدید شد. در کسری از ثانیه یه خط سبز توی هوا کشیده شد و غیب شد. همونجا نشسته بودم و چشام خیره به آسمون. قلبمم تون تون میکوبید. با خودم گفتم چی بودین؟ واقعا دیدمش یا فقط توهم زده بودم؟ هرچی بود اون لحظه فهمیدم که یه چیز عادی نیست، یه چیزی که انگار به من مربوط میشد. یه نفس عمیق کشیدم، سعی کردم خودم رو آروم کنم. یه ذره غذا خوردم، بعدم رفتم توی چادر نشستم و به صفحه گوشیم زل زدم، اما ذهنم هنوز درگیر اون چیزی بود که دیده بودم. همون موقع از گوشه چشمم یه چیزی دیدم، یه نور سبز توی دل جنگل. اول فکر کردم دوباره همونه، ولی نه، فرق داشت. توی دل جنگل بود. اول فکر کردم دوباره باز خیالاتی شدم.
ولی نه، کامل واقعی بود. یه نور سبز که بین درختای تاریک می درخشید. یه لحظه حس کنجکاوی به ترسم غلبه کرد. چراغ قوه گوشی رو روشن کردم و آروم آروم حرکت کردم به سمت نور. هرچی جلو می رفتم حس می کردم هوا تاریکتر می شه و نور درخشش اون بیشتر، انگار که یه نیروی داشت. بعد وقتی رسیدم چیزی دیدم که باورم نمی شد. یه انگشتر نگین سبز، یه جسم کوچیک وسط زمین خاکی جنگل افتاده بود. نور سبز از نگینش میتابید، ولی عجیبتر از همه اون علامتایی بود که روش حک شده بود. یه طرح عجیب شبیه نماد کهنه و پشت انگشتر یه نوشته عربی کنده کاری شده بود. من المجهول المجهول، از ناشناخته به ناشناخته. این انگشتر یه چیز بیشتر از یه تیکه فلز ساده بود. دستم ناخودآگاه رفت سمتش، برش داشتم و یه لحظه حس کردم خیلی سنگینه، ولی بعد که دستم کردم دیدم نه، خیلی سبکه. دقیقاً اندازه انگشتم هم بود، ولی من هیچ وقت نمیتونستم انگشتر مناسب سایز خودم رو پیدا کنم. چطور ممکن بود؟ بعد همون لحظه که انگشتر دستم رفت یه چیزی توی بدنم حس کردم، یه لرزش خفیف مثل یه شوک الکتریکی ضعیف. اون شوک از نوک انگشتای پام شروع شد تا کل بدنم پخش شد. چشامو بستم، یه لحظه همه چی رو تاریک دیدم، تاریک. بعد یه صدا توی سرم پیچید، انتخاب شدی. از ترس تاریکی به سمت چادر برگشتم، سرم هنوز گیج میرفت. وقتی رسیدم نشستم و دستم رو بالا آوردم و انگشتر رو دیدم. یه حس عجیب بهم دست داد، یه حس ناشناخته. سرم رو بلند کردم، دیدم که دوباره اون نور سبز بالای سرمه. چند تا موجود توی هوا معلق بودن و آروم آروم داشتن می اومدن پایین. چشامو گرد کردم، اونا آدم نبودن. بدنهای خاکستری کشیده و باریک، دست و پاهای لاغر و چشمایی که سبز و درخشان و بزرگ بودن. اولش انگار با هم حرف می زدن، ولی زبونشون نامفهوم بود. با یک زبونی صحبت می کردن که انگار نمی خواستن من بفهمم. منم حس کردم که دارن راجع به من صحبت می کنن. یکی از اونا جلو اومد. قدش اندازه انسان بود، ولی هیچ لباسی یا وسیله‌ای نداشت. دستاش دراز بود و توی نور آتیش بدنش یه جوری نقره‌ای به نظر می رسید. چند لحظه نگاهش کردم، بعد ناگهان به زبان آدمیزاد گفت تو انتخاب شدی. گفتم چی؟ من؟ انتخاب شدم یعنی چی؟ اون موجود ادامه داد انگشتری که به دستت کردی بخشی از چیزی که همیشه درونت بوده رو پیدا کرده. حالا دیگه تو قدرتت رو میتونی کنترل کنی. گفتم چی؟ قدرت یعنی چی؟ من هیچ قدرتی ندارم. اون موجود به انگشترم نگاه کرد و گفت تو همیشه داشتی، فقط نمیدونستی که چطور ازش استفاده کنی. حالا این انگشتر فقط یه وسیله است که کمکت میکنه بفهمی و کنترلش کنی. همون لحظه یه انرژی عجیب توی بدنم حس کردم. یه چیز جدید توی بدنم فعال شده بود. یه موج انرژی از انگشتر بیرون اومد. زمین زیر پام یه لحظه لرزید. اون موجود لبخند زد و گفت دیدی؟ تو همیشه متفاوت بودی. چشام گرد شد و فهمیدم که حرفای دعانویس همش حقیقت داشتن. مامانم همیشه یه چیزایی درباره من میدونست، ولی من نمیخواستم بفهمم. اما هنوز نمیدونستم که این قدرت یه هدیه است یا یه نفرین. اون موجود یکم عقب رفت و بقیه شونم آماده رفتن شدن. گفتن ما برمیگردیم، ولی تو باید یاد بگیری که از این قدرتت چطور استفاده کنی. بعدم یه لحظه همشون توی هوا معلق شدن و نور سبز اطرافشون قوی تر شد. بعدش هم در کمتر از 1 ثانیه توی هوا محو شدن. یه لحظه گیج بودم. چی شد؟ کجا رفتن؟ انگار که اصلا وجود نداشتن. من موندم و یه انگشتر سبز که حس می‌کردم حالا بخشی از وجودمه. اون شب رفتم توی چادر و خوابیدم. صبح که بیدار شدم حس کردم سبک شدم. بعد با وحشت متوجه شدم که دارم روی هوا معلق میشم. ترسیدم. من دارم پرواز میکنم. چند ثانیه همونطور موندم. بعد یه دونه بشکن زدم و یهو محکم افتادم زمین. درد توی کمرم پیچید، ولی بعد از چند ثانیه انگار درد خودش ناپدید شد. اون لحظه فهمیدم که دیگه هیچ چیز توی زندگیم مثل قبل نمیشه.
تا لحظه‌ای که پامو از کوه گذاشتم بیرون هنوز مغزم قبول نمی‌کرد که چیزی که دیشب دیدم واقعی بوده. من الان واقعا پرواز کردم. واقعا موجودات ناشناخته رو دیدم. واقعا این انگشتر به من قدرت داده یا همه اینا فقط یه خوابه؟ اما درد خفیفی که هنوز توی کمرم حس می‌کردم یه یادآوری بود که این فقط یه خواب نبود. سوار بنز قدیمی بابام شدم و راه افتادم سمت تهران. هنوز هوا کاملا روشن نشده بود. خیابونا نیمه خالی بودن. توی جاده فقط چند تا ماشین پراکنده بودن. دستم روی فرمون گذاشته بودم ولی حواسم جای دیگه بود. هر از گاهی به انگشتر سبز توی دستم نگاه میکردم. هنوز همون رنگ سبز ملایم رو داشت اما یه حسی موج میزد از توش. انگار که خودش یه چیزی داره داخلش. هنوز درک نمیکردم. وقتی رسیدم خونه مامانم بیدار بود. انگار که خواب به چشماش نیومده بود. همین که منو دید یه لحظه سکوت کرد و یه قدم اومد جلو و گفت پسرم چرا رنگ و روت پریده؟ با خودم فکر کردم مامانم منو بهتر از هر کسی میشناخت. همیشه حس ششم قوی داشت. شایدم اون دعانویس که سالا پیش ما رو پیشش برد یه چیزایی بهش گفته بود که هنوز به من نگفته بود. رفتم نشستم روی مبل. یه لیوان آب برداشتم و بدون اینکه نگاهش کنم فقط یه جمله گفتم مامان من یه چیزی پیدا کردم. مامانم آروم نشست جلوم و گفت چی پیدا کردی احسان؟ انگشتر رو از دستم در آوردم و گذاشتم روی میز. نور سبزش تو خونه کم رنگتر به نظر می رسید. مامانم یه لحظه بهش نگاه کرد و ابروهاشو کشید بالا و گفت این دیگه چیه؟ بهش گفتم دیشب وقتی توی کوه تنها بودم اینو توی یه جایی عجیبی پیدا کردم. یه نور سبز از توی جنگل میتابید. وقتی رفتم جلو این انگشتر افتاده بود اونجا. وقتی دستم کردم انگار یه چیزی رفت توی بدنم و یه چیزی رو بیدار کرد. چهره مامانم کم کم تغییر کرد. حالا دیگه فقط کنجکاوی نبود، نگرانیم توی نگاهش موج میزد. گفت وایستا چی گفتی؟ تو اینو دستت کردی؟ سرمو تکون دادم و گفتم آره. خب رفت توی آشپزخونه و از اونجا یه ظرف آب برداشت آورد و بعد بدون اینکه چیزی بگه یه دستمال برداشت و انگشتر رو از روی میز بلند کرد. چیزی که بعدش دیدم نابودم کرد. تغییر رنگ انگشتر. مامانم دستمال خیس و گذاشت روی انگشتر. چند ثانیه نگه داشت. بعد برداشت. رنگ انگشتر از سبز به آبی تغییر کرد. چشام گیر شد. گفتم یعنی چی؟ انگشتر با آب تغییر رنگ میده؟ به مامانم گفتم مامان چرا رنگش عوض شد؟ مامانم یه لحظه چیزی نگفت ولی بعد به هم زل زد و گفت خدای من اون درست میگفت. حس کردم یه چیزی ته دلم میلرزه. گفتم کی درست میگفت؟ مامانم به سختی آب دهنشو قورت داد و آروم گفت اون دعانویس 20 سال پیش اون بهم گفت که توی بدن تو یه نیروی عجیبی هست ولی اون نیرو برای اینکه کامل بشه به یه جسم نیاز داره. یه جسم که بتونه انرژی رو مهار کنه و حالا تو اون جسم رو پیدا کردی. بعد از اون بقیه روزا رو ساکت بودم. ذهنم درگیر بود ولی هنوز یه چیزی رو نمیفهمیدم. اون شب تصمیم گرفتم انگشتر رو دوباره دستم کنم. همین که انگشتر رو دستم کردم یه حس عجیب توی بدنم موج زد. چند دقیقه بعد تشنه شدم. رفتم آشپزخونه یه لیوان آب خوردم و بعد چشامو که باز کردم بالای یه برج بودم. ترسیده بودم. یعنی چی؟ اینجا کجاست؟ به اطرافم نگاه کردم. خیابونای تهران زیر پام بودن. ماشینا مثل یه نقطه کوچیک حرکت میکردن. چطور ممکن بود؟ من که توی آشپزخونه بودم. چشامو بستم و سعی کردم تمرکز کنم. تصویر توی ذهنم اومد. خونه. بعدم یهو همه چیز تاریک شد. وقتی که دوباره چشامو باز کردم وسط پذیرایی خونمون واسطاده بودم. همونجا زانو زدم. نشستم. گفتم خدای من میتونم تلپورت کنم. اولین تجربه کنترل قدرتم بود. همون شب شروع کردم به امتحان کردن این قدرت، اما با احتیاط. سری خودم رو به پشت بوم خونه رسوندم. بعدش یهو دیدم بالای مسجدم. بعد بالای ساختمون متروکه. هر دفعه فقط چند ثانیه طول میکشید و بعد یهو توی یه جای دیگه بودم. اما یه چیز عجیب بود. هر بار که از این قدرت استفاده میکردم انگشتر تغییر رنگ میداد. گاهی سبزتر میشد و گاهی به آبی و گاهی هم به قرمز تبدیل میشد. یعنی چی؟ ساعت نزدیک 3 نصف شب بود.
برگشتم خونه، روی تخت نشستم و به انگشتر نگاه کردم. مامانم هنوز بیدار بود و از در اومد تو. یه لحظه نگام کرد و بعد نشست جلوم و گفت احسان. گفتم جانم مامان. یه لحظه ساکت شد و بعد گفت میدونم این قدرت یه چیز عادی نیست. نمیدونم باید خوشحال باشم یا نگران، ولی یه چیزی رو میدونم، تو دیگه آدم سابق نیستی. نگاهش کردم و گفتم خودمم اینو میفهمم مامان، ولی یه چیزی هست که نمیدونم. گفت چی؟ نگاهمو به انگشتر دوختم و گفتم این قدرت یه هدیه است یا یه نفرین؟ مامانم چیزی نگفت و فقط به هم نگاه کرد. اون شب دیگه نخوابیدم، فقط نشسته بودم و به انگشتر توی دستم نگاه میکردم. هزار تا فکر توی سرم میچرخید. این قدرت دقیقاً چیه؟ چقدر میتونم کنترلش کنم؟ آیا باید بعد ازش استفاده کنم یا باید فراموشش کنم؟ ولی زندگی من دیگه به روزای عادی بر نگشت. داستان امشبمون هم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. انگشترم در دست من راز عجیبی می سرود، چشمان سبزی در شبی بر سر نوشت من گشود. خدا یار و نگهدارتون.